نظام سنتی تقسیم آب در شهر سمنان از قدمتی بسیار بالا و کهن برخوردار هست. قدیمی ترین وجه تسمیه اون برمیگرده به 1000 سال پیش و گواه و شاهد اون هم در جغرافیدان قرن 4 هجری در کتاب خودش از این نظام سنتی تقسیم آب شهر سمنان روایت داره. در تمامی روایات آمده از سمنان به عنوان شهری بسیار پردار و درخت مصفا که در آن جویهای آب فراوان روان هست یاد میکنه، به گونه ای که این جویهای آب در تمامی منزل ساکنین شهر سمنان جاری بوده و به تبع اون شهری بسیار سرسبز و مصفا ایجاد کرده بوده، که این آب سرمنشه اصلیش همون رودخانه گل رودبار هست، از محلی به نام گل رودبار. همراه مسیرش بسیاری از چشمه ها و قنات های دیگر بهش میپیوندن و در نهایت رودخانه گل رودبار رو تشکیل میده که نهایتاً در قسمت غربی پارک شقایق، یعنی همون جایی که الان به صورت کمربندی در محل موجود هست، میاد و وارد قسمت به قولی همون آب پخش کن خود ما سمنانی ها میشه. در قدیم به اون برجام کبیر میگفتند، یعنی محلی که این آب جمع میشده و از اونجا قرار بوده تقسیم بشه. همونطور که مستحضرید یک بنای خشتی کوچکی کنار اون قرار داره که به اون پارابان گفته میشد، یعنی محل استقرار نگهبانان آب. نگهبانان آب اونجا مستقر بودند و از اونجا این نظام سنتی تقسیم آب که مبتنی بر یک نظام مردم نهاد و محل محور بوده تقسیم می شده. به این مفهوم که این آب و این جوی بر مبنای مسیر طبیعی خودش که ناشی از شکل هندسی زمین، ابعاد زمین و توپوگرافی زمین بوده، مسیرهای خودش رو طی می کرده و وارد استخرهای ششگانه می شده. نظام سنتی تقسیم آب در شهر سمنان بسیار منحصر به فرده و بسیاری از عناصر مهم تاریخی ما در راستای محور مسیر همین نهرها و جویهای آب شکل گرفته. به طور مثال بازار سمنان در امتداد استخر ناسار که اگر دقت فرموده باشید در اون مسیر ما دو حمام داریم، حمام ناسار، حمام حضرت، دو تا از تکایای ما، تکیه پهنه، تکیه ناسار، تمامی اینها انداموار تمامی نیازهای موارد نیاز مردم که اون زمان به صورت محله مسجد بازار، حمام، تمامی اینها در مسیر همین جوی آب شکل می گرفته به صورت انداموار. سال 1390 این نظام سنتی ثبت ملی شده و در حال حاضر تلاشی است که همکاران ما شروع کردن در حوزه میراث فرهنگی. از یک سال اندی قبل شروع شده که این به ثبت جهانی برسه.